So in this study, we're looking at the New Testament period at and after the end of the book of Acts of the Apostles. جلسه امروز ما در رابطه با اون بیشتر در مورد عهد جدید داریم صحبت میکنیم و اون نامه ها و اعمال و رفتارهایی که رسولان بعد از اینکه رستاخیزی مسیح اتفاق افتاد و بعد دوباره برگشت و حالا کارهایی که بعد از اون انجام میشه رو میخوایم صحبت کنیم. So in the previous study we saw how the Apostle Paul had traveled through the Eastern Mediterranean, founded many churches. چیزی که هست اینه که اون پاول یا همون پولس رسول هست که در رابطه با اون صحبت میکنیم که شروع میکنه به رفتن به نقاط مختلف جهان برای اینکه بتونه پیام مسیح رو به گوش مردم برسونه. So on the map that you can see, the churches that are marked in red are the ones that were founded directly by the Apostle Paul. و همونطور که مشاهده میکنید روی نقشه اون نقاط قرمز رنگی که هست اونجا جاهایی هستن که اون شروع میکنه به رفتن برای اجرای این رسالتی که داشته. But there are actually probably more than that. It's just the ones that happen to be written in Acts and in the Revelation. و همونطور که گفته شد توی این مناطق وقتی که اون وارد میشه شروع میکنه به موعظه کردن و حالا یه سری مسائل و مشکلاتی هم البته اتفاق میفته. We finished the previous study with Paul coming back to Jerusalem and about to be arrested. وقتی که اون شروع میکنه به انجام رسالت خودش یه سری اتفاقات میفته، دستگیری ها صورت میگیره و اون رو با خشونت های مردم اون زمان روبرو میشه. So Paul returns to Jerusalem and what happens next is written in Acts chapter 21. همونطور که میدونید اون در ابتدا شروع میکنه که از اورشلیم ابتدا خارج میشه و یه سری موعظه ها رو اونجاها انجام میده، ولی وقتی که باز برمیگرده به اورشلیم شروع میکنه به انجام یک سری در واقع موعظه هایی به مردم اونجا میده که حالا توی اعمال رسولان همونطور که دکتر جان گفتن اشاره شده به این موضوع. If you could read verses 17 and 18, please. 17 and 18, yes, sure. چون به اورشلیم رسیدیم برادران به گرمی پذیرای ما شدند. روز بعد با پولس به دیدار یعقوب رفتیم. مشایخ همگی حضور داشتند. So that was that 17 and 18. And 18. پولس ایشان را سلام گفت و به تفصیل بیان کرد که خدا به واسطه خدمت او در میان غیر یهودیان چه کرده است. That didn't sound right. This is Acts chapter 21, verses 17 and 18. Yes, sure. I read, Doctor, but again, I read it. Right. Okay. Fair enough. So Paul has gone. He's visited Jacob, who is in Jerusalem. وقتی که اون وارد اورشلیم میشه همونطور که گفته شد مردم میان استقبال میکنن ازش و اون نزد شخصی به نام جیمز یا همون یعقوب میره و اونجا همه اون بزرگان حضور داشتن. And if you notice in verse 17, Luke writes, when we came to Jerusalem. همونطور که توی آیه 18 هم گفته شد اون وقتی که اونجا وارد میشه اشخاص خیلی بزرگی رو اونجا میبینه و ملاقات میکنه. So Luke meets the Apostle James and other important people in the Christian church in Jerusalem. از جمله کسایی که به عنوان یک مسیحی و اشخاصی بودن که خیلی مرتبه بالایی داشتن اونها رو ملاقات میکنه. لوقا و همون جیمز یا به عبارت یعقوب بوده.
And that will be useful to him because he's going to start writing his gospel. He can actually talk to the people who were there when Jesus was doing the things that he writes about. و این خیلی اتفاق خوب و خوشایندی بود که در همون ابتدا بخواد با اشخاص بزرگی مثل این دو نفر آشنا بشه، چون که این خیلی اتفاق مفیدی بود و میتونست بهش کمک بکنه توی انجام اون رسالت و در واقع فریضه‌ای که باید به جا میاد. Anyway, if you could then read verses 27 to 29, please. Yes, sure. 27 and 29. چیزی به پایان 7 روز تطهیر نمانده بود که چند یهودی از ایالت آسیا پولس را در معبد دیدند. آنها جمعیت را شوراندند و او را گرفته فریاد می‌زدند: ای اسرائیلیان، مدد کنید! این همان است که همگان را در همه جا بر ضد قوم ما و شریعت ما و بر ضد این مکان تعلیم می‌دهد. از آن گذشته یونانیان را نیز به درون معبد آورده و این مکان مقدس را نجس کرده است. آنها پیشتر ترفیوس افسوس را در شهر با پولس دیده بودند و می‌پنداشتند پولس او را به درون معبد برده است. آمین. So Paul is in the temple in Jerusalem, and that's where the temple was. It's now got a mosque on it. همونطور که گفته شد پولس میره و وارد اون معبد میشه و در اونجا افراد زیادی بودن که توی معبد حضور داشتن. And the crowd suppose that he is bringing people who aren't Jews into the temple. و همچنین جمعیت زیادی هم اونجا بودن که حالا با خودشون فکر می‌کردن که این اومده اینجا، یه سری فکرهایی می‌کردن در رابطه با پولس که الان توی معبد هست و قراره چه کارهایی انجام بده. And they begin a riot against Paul. و وقتی که اون رو اونجا دیدن همچنان شروع به صحبت‌هایی کردن و می‌خواستن بر علیه اون سری صحبت‌ها داشته باشن. There's a Roman castle which is would be there on the map. Roman fortress. Yes, sure. همونطور که توی این نقشه دارید مشاهده میکنید توی این عکس، اینجا همون در واقع مکانی بوده که اونجا جمعیت و پولس جمع میشن و اونجا قراره که سه سخنرانی ها اتفاق بیفته. And the Romans come out of their fortress, they go into the temple, they arrest Paul and they pull him back into their fortress. مردم روم که اونجا بودن، خب اون رومیانی که اونجا بودن به اضافه حالا یه سری مردم دیگه که یهودی بودن اونجا بودن، اینها بهشون، این مردم یهود شروع میکنن به این که شما باید این شخص رو دستگیرش بکنید، چرا که اون قراره بیاد و یک سری صحبت‌ها و موعظه‌هایی داشته باشه که بر ضد دین و شریعت ما هست. So if you could read actually verses 33 to 35, please. Yes, sure. 33 to 35, not just 35. 33 to 35. فرمانده نزدیک آمد و پولس را گرفت و دستور داد او را با 2 زنجیر ببندند. آنگاه پرسید که او کیست و چه کرده است. از میان جمعیت هر کس چیزی فریاد می‌زد. فرمانده که از زیادی هیاهو نتوانست حقیقت امر را دریابد، دستور داد پولس را به قلعه ببرند. So it's a very violent one. They actually have to carry Paul into the fortress. همونطور که توی این آیه الان خوندیم، خب وقتی که اون هیاهویی که مردم به وجود میارن به خاطر وجود پولس در اون مکان، اون فرماندار میاد و دستور میده که پولس رو دستگیرش بکنن و اون رو به سمت قلعه ببرن تا اینکه بتونه حالا اونجا اون وضعیت رو مشخص کنه که اصلا این هیاهو به خاطر چی هستش. And he's going to be in prison in Judea for the next 2 years. و کسایی که اونجا جمع شده بودن اشخاصی بودن که هم از جمله همون فرماندار و اونها که رومی بودن و یه عده هم که یهودی بودن و اونجا حضور داشتن.
but he doesn't stop talking about the gospel. So if you could read verses 39 and 40, please. I'm sorry, which verses? Could you please tell Verses again? 39 and 40. Bobby, یک ای 39 تا 40. پولس پاسخ داد: من مردی یهودی از تارسوس کلیکه هستم، شهری که بینام و نشان نیست. تمنا دارم اجازه دهید با مردم سخن بگویم. چون اجازه داد، پولس بر پله‌ها ایستاد و دست خود را به سوی مردم دراز کرد. وقتی سکوت کامل برقرار شد، به زبان عبرانیان به آنها چنین گفت: ای برادران و پدران، به دفاعیه من که اکنون به عرضتان می‌رسانم گوش دهید. Thank you. So he's talking to the people and he's in fact telling them all about the gospel. در واقع همونطور که توی این آیه هم برمیاد و مشخص هست، پولس تلاش میکنه که از اون فرماندار رومی یک فرصتی رو بگیره که بخواد شروع کنه به صحبت کردن و وقتی که این اجازه به اون داده میشه، اون شروع میکنه به سخنرانی از مطالبی که توی انجیل هستش. Anyway, fairly soon they send him from Jerusalem to the Roman headquarters in Caesarea. اون از چیزهایی که گفت، حالا از روم، از اورشلیم و اتفاقایی که این توی این جابجایی، توی این رفتن اتفاق میفته، شروع میکنه به صحبت کردن. And in chapter 23 we've got a summary of what the Romans were saying about Paul. توی فصل 23، یعنی اون فصل 23 کتاب اعمال رسولان میاد یه خلاصه از تمام این اتفاقاتی که میفته برای پولس رسول صحبت میشه. So that's in chapter 23 and verses 26 to 30. Yes. پس او 2 تن از افسرانش را فرا خواند و به آنها فرمود: 200 سرباز پیاده، 70 سوار نظام و 200 موزه‌دار آماده کنید تا در ساعت 3 از شب به قیصریه بروند. برای پولس نیز مکری فراهم کنید و او را امن و امان به فلیکس والی تحویل دهید. نامه نیز بدین مضمون نوشت: از کلیسیاس به عالی جناب فلیکس والی. Yeah, carry on. It's 26 to 30. Let's see. Yes, sure. سلام. یهودیان این مرد را گرفته قصد کشتنش را داشتند. اما من با سربازانم رفته نجاتش دادم، زیرا شنیده بودم رومی است. چون خواستم دریابم از چه سبب بر وی اتهام میزنند. او را به شورای ایشان بردم، دریافتم که اتهامش مربوط به شریعت خودشان است و چنان جرمی مرتکب نشده که سزاوار اعدام یا حبس باشد. Right, so Paul hasn't actually done anything that's against Roman law, but he's still in prison. اونها تلاش وقتی که خب حالا اون رو اومدن از اورشلیم به قیصریه ببرن که اونجا بخوان نه اینکه محاکمش کنن، بخوان ازش بپرسن که چه اتفاقی افتاده. خب اونجا می‌دیدن که همه مردم، جمعیتی که اونجا هستن، همه تلاش بر این دارن که اون رو حتی اعدام بکنن، در صورتی که خب اون فرماندار که خودش هم رومی بود و طبق قوانین اون کشور باید اول جرم اون شخص رو میپرسید. وقتی که جویا شد، دید که اون فقط مسئله شریعت و چیزایی که مربوط به ادیان خودشون هست و جرم خاصی مرتکب نشده که سزاوار اعدام باشه. And he stays in prison partly because of political reasons and partly because the Roman governor wanted someone to pay money so that he would be released. و توی این شرایط بود که وقتی که مثلا جرمی رو مرتکب می‌شدن که اعدامی در کار نبود، خب حالا اون رو اگر دستگیرش کرده بودن با پرداخت یک جریمه اون رو میتونستن آزادش بکنن، ولی خب چیزی که مردم میخواستن غیر از این بود. So
Well, first of all, if we look still in chapter 23 and verse 11, if you could read that. 23 verse 11. Yes, please. Chapter 23, verse 11. در همان شب خداوند کنار پولس ایستاد و گفت دل قوی دار، همان گونه که در اورشلیم بر من شهادت دادی در روم نیز باید شهادت دهی. So Jesus appears to Paul perhaps in a vision or a dream, and tells Paul that Paul has to go to Rome to tell people about the gospel there. در واقع اینجا خداوند منظورش همون مسیح هست که اون پولس یک لحظه توی رویای خودش این رو تصور میکنه که مسیح داره بهش میگه که همونطوری که تو توی اورشلیم شروع کردی به از انجیل صحبت کردن و در من شهادت دادی و دل قوی داشتی، در حال حاضر که توی روم هم هستی این کار رو بکن و دلت رو قوی بدار و بدون که من کنارت هستم و همچنان برای من شهادت بده. But when Paul isn't released, in the end, he asks to be sent on appeal to Rome. در واقع اون زمان وقتی که اون ابتداعاً شروع کرد به صحبت کردن اونها، خب اون دستگیرش کردن و به روم بردنش و الان توی روم هست، هرچند که حالا بر اساس ضوابط خود رومیان دستگیر شده بود، ولی خب الان اونجا تحت کنترل بود و شخص آزادی نبود. So if you could read Acts chapter 25 and verses 10 and 11, please. Yes, sure. پولس پاسخ داد همکنون در محکمه قیصر ایستادم که در آن میباید محاکمه شوم. شما خود به خوبی آگاهید که من هیچ جرمی نسبت به یهود مرتکب نشده ام. حال اگر خطایی کرده ام یا عملی مستوجب مرگ از من سر زده است، از مردم از مردن ابایی ندارم. اما اگر اتهاماتی که ایمان بر من میزنند حال و اساسی ندارد، هیچ کس نمیتواند مرا به دستشان تسلیم کند. از قیصر دادخواهی میکنم. فستوس پس از مشورت با اعضای شورای خود اعلام کرد از قیصر دادخواهی میکنی، پس به حضور قیصر خواهی رفت. Well, the internet connections weren't very good in those days, so Paul had to travel to Rome. همونطور که توی این آیه هم صحبت کردیم، پولس صحبت میکنه و میگه که من گناه خاصی مرتکب نشدم و این ادعا رو سرش ایستادم و میخوام که امیر و اون فرمانروای قیصر روم رو ببینم و اگر جرمی مرتکب شدم من مشکلی ندارم که بخوام محاکمه بشم. So they put him on a ship and he sails along the coast until he gets to Myra. Sorry, could you please say again? I couldn't hear you. They put him on a ship and he sails up into Turkey to a town called Myra. و اونها به واسطه با کشتی اون رو بردن به سمتی که حالا اون منطقه قیصریه که سمت ترکیه بود و که حالا اونجا بخواد از محاکمه ها برای اون انجام بشه. There he gets on another ship which is sailing to Rome with a cargo of grain. و علاوه بر اون حالا منطقه های دیگه هم بودن که اونها با کشتی که میرفتن از اونها رد میشدن و تا بخوان به اون منطقه مد نظرشون برسن. But it's getting to the end of the year and it's getting difficult to sail. خب این واقعا خیلی سخت بود که توی اون منطقه بخواد شروع بکنه به دفاع از خودش و در مورد اون چیزی که مد نظرش هست بخواد صحبت بکنه. شرط واقعا خیلی سختی بود. So the ship travels until it has to stop at the island of Crete. ولی خب اون با همه این مسائلی که وجود داشت به اون منطقه رسید و باید اونجا اون رسالت خودش رو انجام میده. There they stop because the wind is preventing them from carrying on any further.
و اون شروع کرد به انجام اون مسئولیتی که به عهده‌اش بود و باید انجامش میداد. But it's not a very nice place to stop, and they decide as soon as they can to move on to a bigger city. با توجه به اینکه اون منطقه خیلی خوبی نبود به لحاظ حالا جمعیتش، مردمش، اون تصمیم گرفت که به یک محلی بره، به یک منطقه‌ای بره، به شهری بره که یکم بزرگتر باشه، چون که می‌خواست اون موعظه خودش رو به گوش همه برسونه. And there's a good wind, so they set off to sail on just a few tens of kilometers to this city of Phoenix. به خاطر همین به شهری رفت که اون شهر اسمش فینیکس بود و در اونجا حاکم اون هم اونجا منتظرش بود. But while they're sailing, the wind changes again, and there's a storm which lasts for 2 weeks. این جابجایی خب اون زمان با کشتی اتفاق میافتاد به خاطر حالا اون طوفانی که اتفاق افتاد و اون شکسته شدن کشتی و غرق شدن کشتی خب حدود 2 هفته طول کشید. They're blown across the Mediterranean Sea until the ship sinks on the edge of Malta. همونطور که گفته شد شرایطی که به وجود اومده بود خیلی شرایط راحتی نبود و با اتفاقات خیلی سختی این جابجایی اتفاق افتاد. But everyone on the ship is saved. They all get onto the island and they spend the winter there. ولی خب تمام کسایی که توی اون کشتی سوار بودن همه جون سالم به در بردن و همه تونستن به اون منطقه مورد نظر برسن. And then early in the spring they get on yet another ship, still carrying grain, and they travel to Italy. ولی خب بعد از اون دیگه فصلی بود که فصل خوبی بود و از اون طوفان‌ها و اون شرایط بد هوا هم خبری نبود و زمانی بود که شرایط همه مناسب بود برای اینکه اون بخواد شروع بکنه به انجام رسالتش. So there they go sailing to Italy. And then finally they walk on to Rome. و اون باید شروع می‌کرد به اون کاری که حالا توی روم باید انجام میداد و اینجا باید تمومش بکنه. And there Paul spends 2 years. و حدود 2 سال اون توی اون منطقه موند که بتونه کارش رو انجام بده. So we're now in Acts chapter 28. Yes, 28. And if you could read Acts chapter 28 and verse 16. 20 and sorry, the chapter of 28. Acts of the Apostles chapter 28 and verse 16. 16. Yes. چون به روم رسیدیم به پولس اجازه داده شد با یک سرباز محافظ در منزل خود بماند. Are you sure that? Oh yes, yeah, there we go. Yes, so he stays. He's in a house in Rome. There's being guarded by a soldier, but they allow people to come and visit him. اون وقتی که به اون منطقه رسید بهش یه خونه‌ای دادن که خب یه جوری این خونه یه خونه‌ای بود که تحت کنترل دولت بود و یک سرباز رو گذاشته بودن که 24 ساعته بخواد از اون یعنی اون رو کنترلش بکنه. And what happens next is described in verses 30 and 31. خب حالا من آیه 30 و 31 رو برای اینکه این موضوع رو یکم بازترش کنیم میخونم. بدین سان پولس 2 سال تمام در خانه اجاره خود اقامت داشت و هر که را نزدش می آمد میپذیرفت. او پادشاهی خدا را اعلام میکرد و دلیرانه و بی‌پروا درباره عیسی مسیح خداوندگار تعلیم میداد. So he's 2 years in Rome. It's rather interesting because the Acts of the Apostle ends, but nothing has happened to say why it ends. اون به مدت 2 سال توی همون خونه‌ای که تحت کنترل هم بود زندگی کرد ولی توی اون 2 سال
تونست اون رسالت خودش رو به پایان برسونه و هر کسی که به سمت اون می اومد و خودش هم اونها رو دعوت میکرد در رابطه با مسیح صحبت میکرد و اون رسالت خودش رو به این شکل انجام داد. And the reason is that's probably when the book of Acts was written. و این میتونه علتی باشه که اون بعد از این کارهایی که انجام داد چرا برگشت و خواست اینها به صورت نوشتاری در بیاد. یعنی اینها علاوه بر اینکه حالا مردم رو موعظه کرد ولی خب ترجیح داد که اینها به کتابت هم به شکل کتابت هم در بیان. So we can put a time chart in that shows what happened. یه سری اتفاقاتی هم بودش که اون زمان افتاد که اون باید این کار رو انجام میداد. یعنی علاوه بر اینکه مردم رو موعظه میکرد باید به صورت نوشتاری همون مطالب رو در می آورد. So Jesus is raised from the dead in the year 30, possibly in the year 33. میدونیم که مسیح در سال 30 بعد از تولدش رستاخیز بر اون اتفاق میفته و دیگه وقتی که اون جمعیت رو اون یاران خودش رو ترک میکنه در سن 30 سالگی بوده و اون زمان دیگه فقط یاران اون میمونن که باید موعظه ها رو شروع میکردن. The journeys of Paul that we looked at in the previous study go from the year 47 to the year 57. بعد از اون به مدت 42 تا 47 سال طول میکشه تا حالا در راستای اون سفرهایی که پولس رسول شروع میکنه و به نقاط مختلف جهان میره شروع میکنه به اجرای اون موعظه هایی که از مسیح داشته. And then we know that there was a war between the Jews and the Romans that began in the year 66. خب توی این مسیری که اون داشته رسالت خودش رو انجام میداده جنگ‌های مختلفی اتفاق میفته که یکی از جنگ‌ها در سال 66 میلادی بود که بین رومیان اتفاق میفته. And in the year 70 Jerusalem was destroyed and with it the temple. و این جنگی که اتفاق میفته باعث میشه که اون معبدی که توی اورشلیم بوده مورد دستخوش قرار بگیره. So Paul is in Rome. He spends the winter or between 59 and 60 in Malta. زمانی که پولس در روم بوده این برمیگرده به سالهای تقریبا 56 تا 64 بعد از مسیح، بعد از میلاد مسیح. And then we read he spent 2 years in Rome. So Acts finishes very early in the year 62. 2 سال تمام اون رو که اون توی روم بوده خب این مصادف بوده با شرایطی که اون میتونسته وظایف خودش رو خیلی بهتر انجام بده. یعنی شرایط خیلی خوب بوده اون زمان به مدت 2 سال. And that's when the book of Acts was written. به خاطر همین شرایطی داشته که میتونسته علاوه بر این که داره رسالتش رو انجام میده شروع به نوشتن یک سری کتاب‌ها هم بکنه. Now, if you look in the Acts of the Apostles, chapter 1 and verse 1, Chapter 1 and verse 1. Acts of the Apostles, اعمال رسولان, chapter 1, verse 1. باب 1. من کتاب نخست خود را ای تئوفیلوس در باب همه امور تعلیف کردم که عیسی به عمل نمودن و تعلیم دادنشان آغاز کرد. Right, so there, the writer of Acts, Luke, talks about the book he'd already written. He's written one book before. همونطور که توی این آیه هم ما خوندیم پولس این پیام رو میده که من تمام چیزهایی رو که از مسیح آموختم و یاد گرفتم شروع به تعلیم دادنشون کردم
و همچنین اونها رو به تألیف هم در آوردن. So that's the Gospel of Luke. اگر که به انجیل نگاهی بندازیم، So the Gospel of Luke, the Gospel of Luke, there we go, must have been written a little bit before the book of Acts. توی انجیل لوقا باز این مطالب آورده شده و این مطالب تایید میکنه که این صحبتی که پولس کرده علاوه بر این که شروع کرد به انجام رسالتش، به نوشتن کتاب‌هایی هم اقدام کرد. And that on the chart there, I've got an arrow pointing to the year 61. Luke must have been written before that time. و اتفاقی که میفته اینه که خود لوقا هم شخصی بوده که خب حالا شخص فهیمی بوده نسبت به خود اطرافیانش در اون زمان خودش و اون هم شروع به نوشتن یک سری روایت‌ها و چیزهایی که از مسیح شنیده بوده به شکل کتابت در میاره و اون رو تألیف میکنه. And it seems likely that Luke got his information from when the 2 years that Paul was in prison in Judea. Luke would be able to travel around and ask people what they'd seen, what Jesus had done, and write it down. Yes. و چیزی که هست اینه که مطالبی که لوقا توی کتابت خودش میاره با مطالبی که پولس توی اعمال رسولان مینویسه، خب چون که اینها مربوط به یک زمان بوده مطالب مشترک هستن و یکی مؤید دیگری هست. Now we also have some letters, Ephesians, Colossians, Philemon, that were written just before Paul was released. علاوه بر اون یک سری نامه‌های دیگه هم هست، همونطور که توی این تصویر مشاهده می‌کنید، افسوسیان، کولوسیان و فیلیمون هستش که اینها هم یک سری نامه‌هایی هستن که یک سری مطالبی که مربوط به موعظه‌های مسیح هست رو عنوان می‌کنه. And in one of those actually, Philemon, Paul says that he is about to be released. He says, get a room ready so I can stay when I'm released. مثلا توی نامه‌ای که فیلیمون هست در رابطه با اون اتفاقایی که برای پولس افتاده توی اون کامل نوشته شده و آورده شده. Now, Philippians is written a little bit earlier, but still while Paul is in prison in Rome. Sorry, could you say again? Philippians is written a little bit earlier, but it's during the time when Paul is in Rome. Yeah. و نامه فیلیپیان هم یکی از نامه‌های هستش که اطلاعات محدود و کوتاهی رو در رابطه با همین مسائلی که توی اون زمان اتفاق افتاده بود اشاره می‌کنه. I'm going to put in other letters that were written a little bit earlier, Galatians, Thessalonians and Corinthians and Romans. همونطور که مشاهده میکنید علاوه بر اون نامه‌های اصلی و اون مثل اعمال رسولان و اون چیزهایی که لوقا نوشته بود، یه سری نامه‌های دیگه هم هستش که اینها چون توی یک زمان مشابه تقریبا نوشته شده بود اشاره میکنه به اون حوادثی که توی اون زمان اتفاق افتاده بود. And often we know to within a month or two exactly when these were written. و ما میتونیم برگردیم و اینها رو بخونیم و هر کدومشون تایید کننده مطالبی هستش که توی نامه‌های دیگه اومده. Now, Paul is then, it seems, released from prison in Rome. پولس اون زمانی که توی روم زندگی میکرد هم خودش این کارها رو انجام میداد و علاوه بر موعظه‌ها نوشتن رو هم انجام میداد که بتونه از این طریق موعظه‌ها رو به صورت مکتوب هم در بیاره. And he writes 3 more letters. He writes the 2 letters to Timothy and the letter to Titus.
در حالی که این مطالبی که اونجا آورده میشه خب همونطور که گفته شد توی نامه‌های دیگه هم بنا به اینکه نزدیک به اون زمانی بوده که اون یه سری کارها رو داشته انجام میداده، توی اون نامه‌ها هم چیزهایی که آورده شده خیلی مشابه و نزدیک هست به چیزهایی که توی اون 2 سالی که پاول توی روم بوده. So that's the letter. That's the words in Philemon where it says, "Please prepare a guest room for me." There's there. That's what I was after. In those letters to Timothy and Titus, there he mentions a lot of places that he's visited. توی این نامه‌هایی که مثل تیموتائوس، فیلیپیان، دوم تیموتائوس و غیره هست، اینها همگی اشاره به یک موضوع واحد دارن. So we know that he traveled around in Greece and in Western Turkey. و اینها همه این مطالبی که توی این نامه‌هایی هم که گفته شد نوشته شده و آورده شده مربوط به مکانهای یونان و جنوب ترکیه هستش که مسائلی هست و اتفاقاتی هست که توی اون 2 تا منطقه در اون زمان افتاده. But we don't know what order he visited those places. خب ما نمیدونیم که حالا چه کسایی بودن که توی اون زمان اون منطقه ها بودن و دیدن و اینها رو جمع آوری کردن، ولی خب میدونیم که مسائل و اتفاقات توی اون 2 تا نقطه بوده، ولی حالا توسط چه کسی توی اون زمان نوشته شده خب ما این اطلاعی نداریم به جز اون زمان که توی روم توسط خود پاول نوشته میشه. But in the end he is arrested in Troas and sent back to Rome. چرا که پاول اون زمان دستگیر شده بود و توی یک خانه‌ای به مدت همون 2 سالی که گفته شد توی روم زندگی می‌کرد. And there Hebrews is written either by Paul or by one of Paul's companions from Rome to Judea. و تمام چیزهایی که توی روم توسط پاول صورت میگیره علاوه بر اون موعظه‌هایی که هست، این به خاطر به لطف اون مشایعت و همکاری هایی بوده که اون از طریق دیگران میتونسته به نوشتن کتاب هم بپردازه. Now, during this period, there is a great fire in Rome. توی اون دوره زمانی که حالا پولس اونجا زندگی میکرده، پاول یا پولس اونجا توی روم زندگی میکرده، این مصادف با یک جنگی بوده بین مردمی که توی روم بودن، خود مردم روم و یهودیانی که توی روم زندگی میکردن. So Paul is released early on in the year 62. اون زمان بوده که توی سال 62 میلادی پولس دیگه اون زمان توی زندانی نبوده و در اسارت نبوده، یعنی اون 2 سال تموم شده بود. And in the summer of 64, there's this huge fire that burns half the houses in Rome. تقریبا 2 سال بعد، یعنی در سال 64 میلادی، اتفاق خیلی سهمگینی میفته توی روم و با اتفاقی که میفته این باعث میشه که روم با خاک یکسان بشه. And the emperor at the time decides to blame the fire on Christians and to have Christians put to death. و امپراتوری روم اون زمان سقوط میکنه و مسیحیت اونجا، خب وقتی که اون زمان امپراتوری روم سقوط میکنه، یهودیان هم ضعیفتر میشن، اون زمان بوده که مسیحیت میتونه قدرت پیدا بکنه و یه جایگاهی رو برای خودش اونجا داشته باشه. So there's a persecution of Christians that begins a little bit after the fire and carries on for several hundred years. خب این اتفاقات درسته که خب کمک میکنه که شریعت مسیحیت بتونه اونجا پای و اساسش ریخته بشه، ولی خب این با سختگیری ها و آزار و اذیت هایی که
یهودیان و مردم دیگه اونجا بودن برای اونهایی که مسیحی شده بودن خیلی زیاد بود و اونها رو خیلی تحت فشار و آزار و اذیت قرار میداد. What's to do with the Jews? It's the Romans who are persecuting the Christians. و روم سرزمین رومی که از سرزمین‌هایی هستش که مسیحیت در اون طلوع میکنه. Now, Paul, we know where Paul spent the winter at the end of the year 62. He was in a town called Nicopolis in Greece. اینها همه مربوط به اون زمانهایی هستش که پولس توی روم زندگی میکرده، ولی خب توی زمستون اون سال یعنی سال 62 میلادی اون یک سفری رو به یونان باید میرفته. And he has written Titus before that. And in Titus, he writes to Titus and says, I'm going to spend the winter in Nicopolis. و اون این تایم رو این تایمی که اون زمان سال 62 میلادی بوده هم توی روم سعی می‌کرده اون رسالتش رو به جا بیاره، هم توی اون منطقه یونان که بوده همزمان اینها رو پیش می‌برده. And a little bit earlier than that he writes a letter to Timothy, which is quite similar to the letter he writes to Titus. این مطالب همگی توی نامه‌های اول تیموتائوس و تیتوس آورده شده که به وضوح ما میتونیم بهشون رجوع کنیم و اتفاقاتی که افتاده رو بتونیم متوجه بشیم. And then somewhere towards the end of the year 63, Paul is arrested in Troas. این حالا ما یه فلش بک زدیم به سال 62 میلادی که خب هم توی یونان اون موعظه هاشو داشت و توی روم، و وقتی که کاملا میاد توی روم مستقر میشه اون تایمی بوده که این توی اون خانه زندانی به سر میبرده. So Paul is in prison when the emperor orders that all the Christians should be killed. و در اون زمان اون فرمانروای روم بنا به صحبت‌هایی که مردم یهود اونجا میکنن به اون میگن که تو باید پولس رو بکشی و اون رو اعدامش بکنی. So probably Paul will be one of the first ones to be killed. He probably dies before the end of the year 64. و تصمیمی که گرفته میشه بعد از اینکه حالا اون رو میخوان اول برنامه بر این بود که اون رو محاکمه بکنن که چرا یک سری کارهایی رو کرده که حالا مردم یهود همچین چیزی رو از اونها میخوان. ولی خب صحبتی که شد این بود که اون توی سال 64 میلادی بود که حکم اعدامش میاد، با اینکه خب حالا خود فرمانروایی روم اصلا موافق نبوده با همچین چیزی، ولی خب مردم اون زمان میخواستن اینو. And it's after he's been arrested and sent to Rome that he writes his second letter to Timothy. این زمان بودش که پولس تمام اتفاقاتی که اون زمان افتاده بوده رو همگی توی 3 نامه نوشته بوده و کامل به تألیف درآورده بود. And Hebrews, it must be written early on in the next year. که اون اتفاقاتی که توی اون زمانی که اون توی خونه هم بود و مصائب و سختی‌هایی که بر اون هم وارد شده بود رو هم حتی توی اون کتاب آورده و توی عبرانیان هم بهش اشاره شده. Okay, let's move on and think about Peter. Peter also dies fairly early on in the persecution. اون زمان خب پتروس هم بوده یا همون پیتر که همزمان با هم توی یه دوره تقریبا زندگی میکردن، ولی حالا با یک تفاوت چند سالی که اون زودتر میمیره. But before he does, he writes 2 letters. ولی قبل از
فوتش اون یک سری نامه‌هایی رو خودش همچنان می‌نویسه. پیتر شروع به نوشتن سری نامه‌هایی میکنه. Let's just have a little look at a passage from the first letter of Peter. توی نامه‌هایی که خود پیتر هم می‌نویسه یک سری مطالب آورده شده که ما میتونیم بهش مراجعه بکنیم. 1 Peter chapter 4 and verses 12 to 17. I'm sorry, I can't. Aval Could Petros, you please say again? Yes, could you please say again the first feature? Aval Petros, Boba Chahar, near the end of the New Testament. Which verses? Verses 12 to 17. 12 to 17, yes. ای عزیزان، از این آتشی که برای آزمودن شما در میانتان برخاست در شگفت مباشید که گویی چیزی غریب بر شما گذشته است، بلکه شاد باشید از اینکه در رنج‌های مسیح سهیم می‌شوید تا به هنگام ظهور جلال او را به غایت خواهید دید و شادمان گردید. اگر به خاطر نام مسیح شما را ناسزا گویند، خوشا به حالتان، زیرا روح جلال و آنچه که روح خداست در شما آرام می‌گیرد. اگر رنج می‌کشید مباد که به سبب قتل، دزدی، شرارت یا حتی فضولی باشد، اما اگر از آن سبب رنج می‌کشید که مسیحی هستید شرمسار مباشید، بلکه چون کسی که این نام را بر خود دارد خدا را تمجید کنید. Thank you. So you can see that he is expecting the persecution to begin very soon. چیزی که اینجا پولس میخواد به ما بگه، پتروس میخواد به ما بگه این هستش که داره به ما یک نویدی رو میده که اگر که الان توی شرایط سخت هستیم که خب حالا اون اتفاقاتی که خب مسیحی‌ها رو خیلی اذیت میکردن توی اون زمان، این نوید رو بهشون میده که مطمئن باشید که این روزها میگذره و روزهای خیلی خوبی در پیش رو خواهید داشت، به این شرط که فقط صبوری کنیم و این روزها این رنج‌ها رو تحمل بکنیم و به عنوان یک مسیحی که دارید زندگی میکنید هیچ وقت شرمسار نباشید. They've just seen a huge fire and he's talking about a trial of fire which is going to happen very soon for the Christians. در واقع او حتی بهشون میگه که توی این جنگ و این آتشی که به پا شده توی روم که سختی ها و ناراحتی ها و مصائب اون خود مردم مسیح رو هم مسیحیان رو هم دامن اونها رو هم گرفته بود، با اینکه این آتش این جنگ بین دو گروه دیگه بود، ولی خب اون هشدارهایی رو به خود مسیحیان میده که اون رسالت خودشون رو باید جلو ببرن و دستخوش این اتفاقاتی که میفته نشن. He writes another letter soon after that, and then he would be arrested by the Romans and he would be killed. بعد از این اتفاقاتی که خب توی روم میفته، بعد از اون هم که منجر میشه به دستگیری پاول و بعد هم کشتن اون، که ولی خب قبل از اون یک سری مطالبی که مد نظرش بوده همه رو جمع آوری میکنه و اونها رو تعریف میکنه. So there he is. It's his death. And John knows that Peter has died, so the Gospel of John was written after that. و بعد از اینکه پیتر میاد و اون یک سری مطالب رو مینویسه و جمع آوری میکنه، یعنی ابتدای پاول بوده و بعد پیتر بوده، بعد از اون یوحنا شروع میکنه به نوشتن یک سری وقایع و مطالبی که به عنوان یک رسالت از مسیح گرفته بوده و باید اونها رو در اختیار دیگران قرار میداده. But in his gospel, John describes buildings in Jerusalem that he says are still standing. توی
انجیل یوحنا ما یک سری چیزها رو در رابطه با اون اتفاقهایی که توی خود اورشلیم میفته میتونیم بخونیم و متوجه بشیم که چه شرایطی اونجا توی اورشلیم برقرار بوده. Well, Jerusalem was completely destroyed by the Romans in the year 70, so John's Gospel must have been written earlier than that. توی اون زمان اورشلیم هم بی بهره نبوده از اون آزار و اذیت‌ها و توحشی که بین اون جنگی که بین رومیان و یهودیان اتفاق افتاده بوده و توی اورشلیم هم این مسائل وجود داشته و شرایط رو خیلی سخت و ناگوار کرده بوده. And he doesn't mention anything at all to do with the Jewish war, so probably John's Gospel was written before the war started in the year 66. توی انجیل یوحنا اشاره دقیقی نشده به این که حالا اون جنگ به چه شکلی صورت گرفته. خب حالا توی اون کتاب‌های قبلی بله، ولی اینجا زیاد به این مسئله اشاره نکرده و انجیل یوحنا که تا سال 70 میلادی جمع آوری میشه بیشتر میاد در مورد اتفاقهایی که توی سالهای 66 و 67 صورت گرفته بوده صحبت میکنه. The first letter of John's probably written at the same time as the Gospel. مطالبی که توی انجیل اول یوحنا آورده شده چیزایی هستش که خب مشابه هست با اون مواردی که حالا توی اون کتاب‌های قبلی می‌خوندیم. The revelation is a different problem. Some people will put it rather later than the Gospel. Some people put it earlier. علاوه بر این کتاب‌هایی که حالا نامه اول و دوم نامه‌هایی بوده که میاد می‌نویسه یوحنا نامه اولش، دومش و سومش، یک کتاب دیگه هم که همون ریولیشن هست یا مکاشفه یوحنا، اون رو هم می‌نویسه و این رو در اختیار میذاره که این کاملا مطالبی که توی این آورده شده متفاوت هست از چیزهایی که توی کتاب‌های قبلیش آورده و اینها مطالبی هستن که مربوط به آینده هستن و آینده رو در واقع توضیح میده. So let's summarize what we've seen. We've looked at 40 years after the resurrection. بعد از میلاد مسیح، یعنی بعد از میلاد مسیح منظور در سال 30 که اون رستاخیزی صورت میگیره به مدت 40 سال بعد از اون در نقاط مختلف مثل حالا لیبی، سوریه یا یهودیه، یونان، ترکیه، قبرس و خیلی جاهای دیگه به مدت 40 سال این انجیل فراگیر میشه که به واسطه خود رسولان که به اونجاها میرفتن پیام مسیح به اونجاها منتقل میشه. And in that 40 years, the gospel spread throughout the ancient world. و توی این مدت 40 سال تمام مطالب انجیل به سراسر جهان به گوش جهانیان رسونده میشه. Paul went to, well, in the end to Rome, but other disciples, other apostles would go in different directions and spread the gospel in those directions as well. و اون مسیرها و جاها و نقاطی که کلام مسیح به اونجاها به گوش مردم اونجاها رسونده میشه، خب هر کدوم نقطه هایی بودن که در یک گوشه از جهان بودن و این بود که این موعظه ها به گوش همه جهانیان رسید. Second point is that the New Testament's completed, possible exception of Revelation, before the year 70. و همونطور که گفته شد از سال 30 میلادی عهد جدید شروع میشه و به مدت 40 سال یعنی در سال 70 میلادی تموم میشه و اون رسالت به پایان میرسه در رابطه با رسولان. So the last words of it are written only 40 years after
Jesus was raised from the dead. و همه این اتفاقها 40 سال بعد از رستاخیزی مسیح اتفاق میفته، بعد از اینکه اون دیگه بین یارانش نبوده. Of course, some bits are written much earlier than that. I'm sorry, could you say again? Some parts of the New Testament are written much earlier than the year 70, only perhaps 15 or 20 years after the resurrection of Jesus. Yes, thank you. و توی این مدت 40 سال که در سال 70 میلادی تمام میشه، تمام یاران و تمام رسولان مسیح اون وظایف خودشون رو، اون رسالت خودشون رو به خوبی انجام میدن، هرچند که در این واسطه اتفاقات خیلی سختی برای اونها پیش میاد، ولی اونها رو متوقف نمیکنه از انجام رسالتشون. And the other thing to notice is the amount of work that the apostles did in proclaiming the gospel is an example for all of us. همونطور که رسولان اون وظیفه‌ای که داشتن این بودش که انجیل رو بتونن ارائه بدن و اعلامش بکنن به مردم جهان و مردم رو آشنا بکنن. وظیفه تمام پیروان مسیح هم هستش که بخوان این کار رو انجام بدن. So it's important for us to proclaim the gospel as well. و ما به عنوان یک مسیحی باید این کارها رو انجام بدیم. So, thank you everybody for listening. خیلی ممنون از کسایی که گوش دادن. خیلی ممنونم از دکتر جان و همچنین ترجمه خوب خواهر زهرا. خواهش میکنم شایان جان، سلامت باشین. شما از همه دوستان تشکر